سلام برای شما عزیزان، امیدواریم همه شما خوب هستید. ما امروز درس ششم را میخوانیم. درسی از نهج البلاغه. الف. لطفاً پاسخ دهید، جواب देना अपने इन सवालों का. حضرت علی علیه السلام مالک را به چه چیزی بیشتر سفارش میکرد؟ دو. حضرت علی علیه السلام از مالک میخواد که ملت را چگونه بنگرد. سه. چرا نباید با حریصان و مال اندوزان هم نشین شویم؟ چهار. طبق فرمایش مولای ما امام علی علیه السلام از چه کسانی باید دوری کرد و چرا؟ 5. چرا در حکومت جایگاه خادم و خائن نباید یکسان باشد؟ این سوال का आपने जवाब देना है. आते हैं नेक्स्ट حرف با. پاسخ درست را انتخاب کنید. صحیح جواب देना आपने. امام علی علیه السلام سر لوحه برنامه حکومت را در چه می‌دانند؟ 2. طبق فرمایش امیرالمومنین حضرت علی علیه السلام با چه کسانی نباید مشورت کرد؟ 3. حضرت علی علیه السلام از مالک می‌خواهد که در داوری چگونه باشد؟ خب لطفاً جمله بسازید. الفاظ بناین. جمله بناین. الفاظ وصیت کرد، دلسرد، بازرسی، کاملا، لبریز، لغزش و توقع. خوب حرف تا کامل کنید. واژه، ترکیب اضافی و ترکیب وصفی را کامل کنید. مثلا شهر، شهر خرمشار، شهر زیبا. اعمال، مثلا اعمال ما، اعمال خوب. همینطور حکومت، مجلس، کردار را کامل کنید. لطفاً معنا کنید واژه و معنا. حریص آن که به صورت افراطی برای به دست آوردن چیزی به ویژه مال و دارایی تلاش می‌کند. خسیس، چاپلوس، خائن، ترسو، مستمند. خوب حرف جیم. هم مانع و مخالف واژه زیر بنویسید. هم مانا و مخالف. مثل حریص یعنی طمع‌کار و مخالف بی‌طمع. بخیل، خادم، تهیدست، دلسرد، مشخص، کار آزموده و پرهیزکار. حرف چه. هم مانع واژه‌های مشخص خود را بنویسید. رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند नमाज मेराज मोमिन است. خب जिस जगह ये पे निशान लगा हुआ है, लकीर खींची गई है, वो अपना हम माना लिखना है. हर जगह पर پدرم غذایش را میل فرمود. شما چه فرمایشی دارید؟ او گفت بفرما منزل ما، من هم رفتم. اگر بفرمایید او را آدمی کنم. خب इनको आपने मुकम्मल करना है. इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में फिर मुलाकात करते हैं. अपने मेज़बान कार मोहम्मद आसिफ इस्फानी को दें इजाज़त. खुदा हाफिज़ नासिर.